فرود هستم از تورنتو کانادا. در قسمت 43 اکسپرتاک در خدمت ایمان قاضی‌زاده بودیم. ایمان سال 2021 به کانادا مهاجرت کرده از طریق کاری و اواخر 2023 یعنی اوایل 2022 مهاجرت کرده به آمریکا و الان در حال حاضر در آمریکا مشغول به کار. با ایمان در مورد تجربیات کاری صحبت کردیم. نکته جالبی که این قسمت داره اینه که ایمان تونسته از طریق کار پیدا کردن هم به آمریکا هم به کانادا مهاجرت کنه که معمولا برای رشته مثل مارکتینگ کار سخت. امیدوارم که این قسمت براتون مفید باشه. اگر اولین باره که این سری از ویدیو رو می‌بینید لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. سلام ایمان جان، چطوری؟ سلام، چطوری؟ مرسی فرود جان. ما هم عالی، مرسی که دعوتمون رو قبول کردی برای قسمت 43 اکسپرتاک. چه خبرها؟ سلامتی، شکر، همه چی خوب دیگه. شما همه چه چی خبر؟ بار تورنتو هوا خوبه؟ آره دیگه، ما هم تورنتو دیگه داره از اون هوای سردش خارج میشه، دیگه داره میره توی یه تابستونش، در واقع یه ذره هوا خوب شده. شما چه خبر؟ ما هم هیچی، خوبه همه چی اینجا. من که الان در حال حاضر دارم فعلا دورکاری میکنم با آمریکا، ولی خب دیگه دلتنگ وطن بودیم، یه مقدار اومدم اینجا دارم حسابی. یه سفر اومدی ایران. آره از این جهت خوبه. خب بریم سریع سر اصلا، ما زیاد معمولا وقت غلط نمی‌کنیم. یه ذره از خودت برامون بگو، یه معرفی خیلی کوتاه که با هم حالا بریم این مسیر مهاجرت تو، کار پیدا کردن اینا رو با هم بریم جلو. آره حتما. من ایمان قاضی‌زاده هستم. تقریبا میشه گفت مسیری که اول شروع کردم با مهندسی بودش. من مهندسی عمران خوندم دانشگاه امیرکبیر. بعد رفتم سر کار یه مدت توی دفتر فنی و یه مدت توی بحث ساختمون سازی و اینا بودم، ولی خیلی علاقه‌مند نبودم. برای همین تصمیم گرفتم که رشته‌ام خیلی اتفاقی عوض کردم. یکی از دوستان به من گفتش خب برو کنکور MBA بده. دیگه رفتم MBA کنکور دادم و از اونجا افتادم توی فضای بیزینس و مارکتینگ و اولین تجربه کاریم هم در همون حینی که داشتم درس میخوندم با شرکت یکتانت که اون موقع استارتاپ بود، در واقع هنوز شرکت نشده، با اون شروع کردم. با عنوان حالا یه دیجیتال مارکتینگ اسپشیالیست وارد فضای استارتاپی ایران شدم و بعد از اون هم خب تقریبا میشه گفت 2.5 سال با یکتانت کار کردم و دیگه افتادم توی فضای کمپین منیجمنت و پرفورمنس مارکتینگ. یعنی اولین بار اصلا این واژه ها رو من توی اونجا بود که باش آشنا شدم و بعد از اون خب جدا شدم از مجموعه یکتانت و یه مقدار با یکی از دوستانی که از اونجا پیدا کرده بودیم افتادیم توی کار استارتاپ، مثلا کارهای مربوط به ران کردن استارتاپ و یه استارتاپ به اسم باربل رو شروع کردیم با هم که یه جورایی میشه گفت پلتفرمی بود که جیم و استودیوها رو وصل میکرد به اونایی که علاقه‌مند بودن به ورزش کردن. یه جوری مدل ایرانیزه شده کلاس پس بود اون زمان، سال 98 و دیگه تو شتاب دهنده سامسونگ ما پذیرفته شدیم و یه چند ماهی با اونا کار کردیم که خوردش بعد از اون به کرونا و بعد از اینکه کرونا شد همه جیم و استودیو همه بسته شده و ما هم باشگاه تعطیل شد. آره همه باشگاه تعطیل شد و دیگه نتونستیم ادامه بدیم و من تصمیم گرفتم که دیگه مهاجرت بکنم و اون موقع اولین گزینه‌ای که واسه من بودش خب بحث هم کانادا رو داشتم و هم آمریکا که من خب به واسطه اینکه یکی از دوستام من میشناختم کانادا رو اقدام کردم، ونکوور، و با یه استارتاپ استودیوی به اسم کلور کودز کار رو شروع کردم که اونا منو پذیرفتن و به عنوان مارکتینگ دیتا آنالیست اونجا رفتم. یه جورایی اولین پوزیشن خارجی من با اون شرکت بودش و خب خیلی هم توقع زیادی از من نداشتن اون اوایل، چون که خب هم خودم تازه کار بودم و نیروی جونیوری بودم و همین که در واقع اونا هم شرکت بزرگی نبودن، تا اینکه خب من 2 سال تقریبا با کلور کودز کار کردم.
تونستم از طریق یه شرکتی تو آمریکا با استارتاپ، در واقع یه استارتاپ مصری بود که تو آمریکا کار میکرد، تونستم این از طریق وایس اون اینجا رزومه. رو یه ذره اینجا رو وایس، آره من آره. ذره چیتر تو یک نت بودی 2 سال و 2 سال نیم، بعد رفت استارتاپ خودت رو انداختی، بعد خوردی به کرونا، بعد کرونا تونستی تو این شرکت کار پیدا کنی توی کانادا از طریق که دوستان نه توی استارتاپ. اوکی. اون زمان هنوز ایران بودی، مهاجرت که نکردی، یعنی ریموت کار میکردی؟ نه نه، چیز کردم، یه جورایی میشه گفت ریموت بودم من اینجا واسه شون، در واقع کار پروژه هایی که توی کانادا بود و من اینجا براشون هندل میکردم و با تیمای دیولپمنت و تیمای مارکتینگی که بودش باشون در واقع توی ایران کار میکردم. یه جورایی میشه گفت من ساید ایران قضیه بودم، چون اونا پروژه داشتن و میخواستم با هزینه کمتری کار بکنن و من تیما رو مثلا منیج میکردم. در واقع شرکت ایرانی تور بوده داخل ونکوور که حالا بچه آره ایران استخدام کرده بوده، تو هم جوین شدی که حالا ساید ایرانش رو مثلا ساید دقیقا مارکتینگش رو بکنم منیج کنی، درسته؟ دقیقا آره. ولی خب چون حالا بالاخره حالا شرکت چون تو کانادا بوده، بالاخره تجربه کانادایی حساب شده، 1-2 سال باهاشون بودی و یه چیزی اومد تو رزومت و بعد رفتی حالا بازم ریموت از ایران برای کار توی آمریکا اپلای کردی، آها درسته؟ نه اینجا این یکی دیگه رفتم در واقع کانادا یه مدت، چون من دیگه تونسته بودم از این طریق با کانادا هم رفت آمد داشته باشم، تونستم برم کانادا، از اونجا برای آمریکا اقدام کردم. یعنی یعنی ولی خب ویزای کاری گرفتی ایمان؟ آره ویزای ویزای کاری کاری برات گرفت. گرفت؟ بله خب بله. اوکی، بس این شرکته برات ویزای کاری گرفت. چه سالی میشه این؟ این فکر کنم چیزش میشه میلادیش میشه 2021. اوکی 20 تو کرونا. تو آره کرونا آره کانادا چی بود؟ خیلی هم اوضاع کرونا تو اون تایم خیلی همه چی هم بسته بود، حتی تقریبا آره دیگه، در واقع حالا بستگی داره چه زمان 2021 اومدی، ولی دیگه از اواخر 2021 اوایل 2022 دیگه رفت رو به بهبود. پس 2021 این شرکتی که حالا کانادایی بیس بود با فاندرهای ایرانی برات اسپانسر شدن و تو تونستی با ویزای کاری بیای کانادا. چند وقت کانادا درست. بودی؟ من تقریبا میگم نزدیک 3-4 ماه کانادا بودم که این پوزیشن، این در واقع فرصت آمریکا ایجاد شد، چون من واقعیت اصلا هدف اصلیم آمریکا بودش و دوست داشتم وارد مارکت وقتی که آمریکا بشم. حالا من کات میکنم بخاطر اینکه حالا بچه‌ای که دارن گوش میکنه یه آره ذره همیشه سوال داره. این شرکت ایرانیه که تو کانادا بود و گفتی از طریق دوست تو رو معرفی کرده، ممکنه که بچه‌ها باشن مثلا دنبال این فرصت‌ها باشن، این چجوری اتفاق افتاد دقیقاً؟ یه ذره بخواد دیتیل تر جزئی تر بهمون بگی. آره واقعیت ببین، خب اون دوست من که اونجا خب مشغول بود، یعنی خودش به طور مستقیم باشون کار میکرد و دورادور میدونست که منم مثلا دنبال کار ریموت میگردم و اینا، بهش گفت، یه بار داشتیم صحبت میکردیم، گفتم مثلا اوضاع اینجوری، استارتاپ ما هم که دیگه مثلا کارش دیگه استاپ شده و اینا، گفتش که خب همچین چیزی هستش، مثلا دنبال نیرو میگرده این شرکت، میخوای مثلا اپلای کنی که دیگه؟ گفتم آره، و از این طریق بود که باهاش آشنا شدم. خیلی اتفاقی بود. و حالا تو مصاحبه هم که رفتی، مصاحبه ساختار کانادایی بود یا هنوز اون استایل ایرانشو داشت؟ با توجه به اینکه حالا فاندرها ایرانی ترکیبی بودن. بود ترکیبی بود، یعنی هم میشه گفتش که ساختار ایرانیزه شده بود، کانادایی بود، اینجوری بگم بهتره، هم میشه گفت که شبیه چیزی بود که من تو ایران تجربه داشتم، هم بعد از اون خب تو آمریکا هم که من کار کردم دیدم که آره مشابه اونم میشه گفت که بود. خب اوکی، یه مدت بودی و حالا بریم روی این تجربه کار آمریکا. چون آخر بار صحبت کردیم میگفتی لس آنجلسی، درسته؟ یعنی تو آره اوکی هم مربوط به همین کار، یه کار دیگه. ببین، نه من از اول که رفتم آمریکا 3 جاب عوض کردم، الان اون جاب آخری که اوکی. هستم. آره خیلی، خب من خیلی تو شرکت ها نمیمونم متاسفانه یا خوشبختانه، حالا هم یه جاهای خودم دوست نداشتم، هم یه جاهای بدشانسی هم بوده، حالا بعد واسه مفصل توضیح بدم.
خب بریم. خب اوکی، از کانادا موقع شغلی آمریکایی چجوری پیش اومد؟ بریم همین استپ به استپ بریم جلو. خب چجوری شدین آره استارتاپ مصری؟ ببین قضیه اینه که من همون هدف اصلیم بود که خب بعد از کانادا خب با آمریکا برم و خیلی زودم اتفاق افتاد. بازم از طریق لینکدین، البته این دفعه یه شرکت تو آمریکا که دنبال نیروی باز مارکتینگ میگشت و اینا خیلی هم چیز بودن، پولدار بودن. از چه جهت؟ اینکه خب اینا از کره جنوبی فاندی گرفته بودن، شرکت کلا کره ای بود و بعد اینجوری بودن که ما دنبال یه نفریم که کلا بیاد کار مارکتینگ ما رو به دستش بگیره و ما هم مثلا توی کار کریپتوکارنسی هستیم، یه دونه توکن آوردیم بالا. منم اون موقع خیلی گرم بودیم بازار، یاد باشه فراد، خیلی منم اینجوری بودم که آره من خیلی تو این بازار دوست دارم فعالیت کنم و خیلی خودم رو مشتاق نشون دادم. و مهمترین چیزی که به نظرم باعث شد که من این اتفاق برام بیفته، حالا جدا از اون شانسی که داشتم، این ایگرنس یا اون مشتاق بودنه بود. چون خب طبیعتا من خب سابقه کار آمریکا که نداشتم، طرفم براش خب اگه می‌خواستیم مهم باشه خیلی نمیتونستم گزینه خوبی باشم، ولی خب وقتی دید من اینقدر مشتاقم گفت اوکی مثلا من برات این کار رو انجام میدم، فقط بعد پاشی بیا اینجا. بعد من گفتم خب چجوری؟ گفت اوکی ما کارتو اوکی میکنیم، پاشو بیا. و من هم اینجوری بودم که باشه، فقط اینکه من اونجا تا حالا نبودم، خونه نداشتم، یه مقدار فرصت بدین من بیام اونجا، مثلا چه میدونم 2 هفته نوتیس میخوام و فلان و اینا. گفتم اوکی مسئله نیست بیا. دیگه من فکر کنم نوامبر 20 ببخشید نوامبر 2021 نه دسامبر 2021 بود که دیگه کارامو جمع جور کردم و اومدم لس آنجلس دیگه. خب اه، بریم یه ذره جزئی تر بریم اینو نگاه کنیم. آره خب آره آره اینو از لینکدین اپلای کردی، خب یعنی پوزیشنش رو دیدی و اپلای کردی. بعد آره 90 مصاحبه کردن. این فرآیند رو بگو، چند تا مصاحبه رفتی؟ چجوری بود فراینده؟ حالا با توجه به استارتاپ بود قطعا یه ذره ساختارش متفاوته، ولی حالا یه ذره جزئی‌تر بگو که چجوری اتفاق بیفته. و این خیلی هم اتفاق بزرگیه، یعنی اینکه یکی بیاد اسمارشو ببره آمریکا خیلی کار سختیه، حتی برای آره برنامه‌نویسان که واسه ما مارکتینگا که جای خود داریم که معمولا اینقدر مثلا چی نیست که پوزیشن های مثلا مثل برنامه‌نویسی نیست که یارو مثلا به هر جایی بزنه که تو رو بیاره، میدونی مثلا مارکتینگ خب دقیقاً. همتر چیه دیگه. خب آره حالا من این بخش صحبت اونو اگه مثلا بچه‌ها برن شاید تو لینکدین هم نباشه، چون خیلی کوتاه بود. یعنی من اینجوری بودم که من خیلی اولش دوست داشتم برم، مثلا یه تصوری هم داشتم که خب مثلا الان این شرکت قراره بهتر کنه و همه چی قراره خوب پیش بره. برای همینم خب من اصلا این قسمت رو اصلا تو لینکدین هم نیوردم، ولی خب واسه اینکه این خلأ داستان خودم رو بتونم پر کنم گفتم راجبش توضیح بدم براتون. گفتی آره مصاحبه چطور بود؟ کلا 2 مرحله مصاحبه داشت. یعنی یکیش که برام عجیب بود همین بود، یه دونه همون اچ آر بود که به من اپروچ کردش و گفتش که مثلا این کار رو بکنیم و بعد مستقیما رفتیم با خود میشه گفت دیرکتور مجموعه. یعنی مثلا آخه ساختار اون شرکت انقدر کوچیک بود که مثلا مارکتینگ دیپارتمنت هم نداشت، یه نفر داشت شبیه مثلا این شرکت های دولتی هست که مثلا مدیر داخلیه، با اون من صحبت کردم و اون اینجوری بود که آره ما مارکتینگ اون ضعیفه و یکی اون میخوایم که همه چی رو دست بگیره. تو سابقه تو هم دیدیم که این کارا رو کردی و استارتاپ داشتی و اینا، دوست داریم که مثلا کار کنی. یعنی سوالات تکنیکال هم عملا اونقدر از من نپرسیدن، خیلی من خودم برای حتی اون موضوع آماده کردم، ولی عملا بیشتر یه جورای بیهیویرال مثلا اینترویو با من داشتن. و بعدش هم که اوکی. من گفتم بیا من خیلی اینجوری بودم که مطمئنی مصاحبه دیگه ای نداشتش، همین تموم شد. خب بعد اینا اسپانسرت شدن که بیارن آمریکا. آره آره خب بعد پس با اینا رفتی آمریکا، یعنی درست شد دیگه، اسپانسرت هم شدن و آره تقریبا میگم کار من 1 ماه و نیم بیشتر طول نکشید. یعنی خیلی سریع هم کار من اوکی شد. ایول. حالا با توجه آره به ایرانی بودن و اینا، چون معمولا یه ذره طول میکشه، حتی اگر مثلا اسپانسر هم بشن میره چه که امنیت و اینا یه ذره طول میکشه، ولی 1 ماه و نیم جور شد، خیلی ایوله. خب آره اوکی شد و رفتی بعد آمریکا.
رفتم آمریکا و همه چی جدید و خیلی جالب و شروع کردم با این شرکت مثلا حضوری هم بعد میرفتیم. فکر کنم مثلا اواخر کرونا هم بود، ولی اونا حتما دوست داشتن که حضوری باشه و رفتیم حضوری و منم دیگه رسیدم اونجا سریع اول واکسنمو زدم. اولین کاری که کردم گفتم برم فایزرمو بزنم و دیگه اونجا که زدم و دیگه رفتیم سر کار. اول شرکت خب خیلی برای من همه فضا همه چی جدید بود، چون هیچ تنها مثلا کسی هم بودم که مثلا ایرانی بودم، کسی دیگه هم تو اون فضا ایرانی نبود. همه چی خیلی برام نو و جدید و بعد خیلی هم اونایی که مثلا تو شرکت بودن اکثرا کره‌ای بودن، یعنی انگار مثلا یه شرکت کره آمریکایی بود که اومده بود مثلا با بیس کره از آمریکا و جای مختلف نیرو جذب کرده. خلاصه تقریبا نزدیک 3 ماه با اون شرکت بودم تا اینکه تو خود آمریکا یه پوزیشن خیلی بهتری من پیدا کردم و با اینکه خیلی شاید کار درستی هم نباشه، من نمیم لزوما به کسی توصیه کنم که بعد 3 ماه پاشی مثلا شرکت رو عوض کنی، ولی واقعیت خیلی آفر بهتری داشت. یعنی من مثلا کارم رو از آمریکا که شروع کردم با حقوق 70,000 تا شروع کردم، این هم اول به من 95,000 تا آفر بود و برای اونم همین من استارتاپ بود. اونم استارتاپ بود دقیقا اوکی خب. و هم پوزیشن بهتری داشت، سینیورتر بود و همین که با اون مسیر شغلی که من دوست داشتم هم خیلی الاین تر بود. به عنوان مثلا پرفورمنس مارکتر دوست داشتم که من برم جلو و کار کنم، به اونام دقیقا دنبال همین بودم دیگه. خلاصه اونا به من اوکی رو دادن و من بعد 3 ماه باشون علیرغم اینکه حرفه‌ای نبود خداحافظی کردم و رفتم با این شرکت. این یکی تو خود لس آنجلس هم نبود حتی، یعنی من اون موقع خب ماشینم نداشتم. یه شهری نزدیک لس آنجلس به اسم ایرواین، فکر کنم بچه‌هایی که حالا تو کالیفرنیا بگردن می‌بینن تقریبا نزدیک 2 ساعت با ماشین راهه، ولی من ماشینم نداشتم. فکر کنین صبح ساعت 6 صبح بیدار می‌شدم و با اتوبوس خودم میرسوندم ایستگاه قطار، بعد از اونجا با قطار میرفتم سر کار ایرواین، چون خونم هم از قبل گرفته بودم نزدیک کار قبلی و یه سالم قرارداد داشتم. یعنی اینجوری نبود که بتونم پاشم برم ایرواین دوباره، دیگه مجبور بودم از همونجا صبح زود برم که ساعت 9 شرکت باشم. ایمان، مصاحبه با این شرکت دومیه چند تا مصاحبه کرده، چجوری بود؟ اون 5 استپ بود مصاحبهش، خیلی طولانی بود. خب یه ذره از تجربه مصاحبه اونجا بگو. و این که نگاه کن خیلی اتفاق خوبیه. یه ذره اینم برگردیم حالا نگاه کنیم. این که حالا مصاحبه میگرفتیم معمولا حالا مثلا چون ما داریم میگیم که مثلا مصاحبه گرفتی و رفتیم معمولا، ولی پشتش کلی مثلا تلاش میبینیم، مثلا نمیدونم 40 بار 50 بار نمیدونم 100 بار بعضی موقع رزومه فرستادی، نمیدونم 20 تا مصاحبه گرفتی یه دونه. مثلا از زمانی که رفتی آمریکا برای پوزیشن دومیه مثلا به چند تا شرکت رزومه فرستادی، چند تا مصاحبه گرفتی، این فراینده چجوری بوده؟ ببین بخوام بگم، حالا ما مارکتینگ های اصطلاح داریم به اسم کانورژن ریت، خود بهتر میدونی دیگه. من تعداد مثلا کانورژن ریت تعداد مصاحبه هایی که میگرفتم به تعداد رزومه هایی که میفرستادم 10% به زور بود. یعنی مثلا فکر کن اگه بخوام بگم 100 تا میفرستادم، شاید مثلا ببخشید میگم 10%، 1% به زور بود. 100 تا میفرستادم شاید یکیش مثلا به نتیجه میرسید. یعنی ولی خب ناامید نمیشدم، چون واقعیت خودم شنیده بودم که آدما اولین جابی که میخوان توی کشور مخصوصا بگیرن خیلی سخت تره و بقیه بعد از اونه که راه باز میشه و این تجربه رو واقعا داشتم. یعنی واقعا دیدم که مثلا اولش خب باید خیلی زیاد تلاش میکردی، یه جورایی مثل فول تایم جاب بهش نگاه میکردم که مثلا از صبح باید بشینم هر چی رزومه میتونم، حتی بعد رزومه ها رو تیلر میکردم به اون پوزیشنه، چون بچه‌ها یه موقعی اشتباهی میکنن فکر میکنن که میکردی که آره همونو بفرستیم برای مثلا 200 تا شرکت. من حتی این کارم نمیکردم، من میومدم دونه دونه جاب دیسکریپشناشو میخوندم طبق چیزی که حالا یاد گرفته بودم. باید میدیدی که مثلا 3 تا 5 تا اول چقدرش به تو میخوره، اگه میخوره اون وقت بیای توی رزومه خودت اون تغییراتی که متناسب با اون جابه رو ایجاد بکنی تا اینکه حالا تازه دعوت به مصاحبه بشی. این رو هم انجام میدادم
و با این وجود مثلا میتونستم روزی تقریبا فکر کنم 15 تا 20 تا جاب اپلای بکنم. این مسیر اپلای پس من بود. این اوکی، نکن این نکته مهمی. خب مثلا وقتی میگیم مثلا از این بعد 3 ماه رفتم اونجا، نکن یعنی یه فرایندی بوده پشتش. خب و این دقیقاً. تلاشه خیلی موقع‌ها گم میشه. یعنی ما خودمونم این مسیر رو رفتیم دیگه، یعنی انقدر فرستادیم، ریجکت شدیم، مصاحبه گرفتیم، بعد مصاحبه دوباره ریجکت شد. یعنی میخوام بگم این فرایندیه که بچه باید براش آماده باشن دیگه. و حالا همیشه هم میگم، من دیگه میگم آقا یه قبولی مثلا 1000 تا ریجکتی رو حریف دیگه، یعنی تو فقط یه دونه قبولت کنه اوکیه، ولی ریجکتیه هست. خب برای پوزیشن برای شرکت دومه چند تا، حالا میدونم که تو رزومه فرستادی، قبل اینکه به این شرکت بری قبلش مصاحبه دیگه شرکت دیگه گرفتی یا نه؟ آره مصاحبه میگم گرفته بودم، ولی این شرکته مثلا فرض کن مصاحبه با ریکروتر رو اول خب داشتم. ریکروتر حالا مصاحبه بعضی موقع حساب میشه بعضی موقع نمیشه، ولی من حالا حساب میکنم. اول با ریکروتر صحبت کردم، بعد از اون با اچ آر منیجر شرکت که مثلا یه خانم فرانسوی هم بود، انقدر سخت انگلیسی میشد باهاش حرف زد. بعد با اون مدیر صحبت فرانسه. کردم. آره. بعد این شرکت کره اوکیه رو داد، من به اینا دیگه دیدم خبری نشد و من هیچی نگفتم دیگه، رفتم با اون کره اوکی کردم. ولی تو طول اینکه با این شرکت کره بودم اینا باز دوباره اپروچ کردن. یه دور من با مدیر پرفورمنس مارکتینگشون مصاحبه کردم که مصاحبه سومم بود. بعد مصاحبه چهارمم یه حالت پنل اینترویو بود با سی پی او شرکت، با سی ام او شرکت و هم باز دوباره پرفورمنس مارکتینگ، مدیر پرفورمنس مارکتینگه که مثلا سوالای تخصصی و تکنیکال و اینا بود. و آخرین استپ هم با مدیر عامل مجموعه. یعنی 5 استپ یعنی یکی از طولانی ترین مصاحبه هایی که من تا حالا داشتم. آها، با توجه به چیزی گفتی بکنم با اینا، پس اون تایمی که با کره تو کانادا بودی با اینا صحبت کرده بودی، نشد تو با کره ادامه دادی، اینا دوباره که اومدی دقیقا. آمریکا دوباره ادامه آره این آره رفت. آره اینجوری شد. اوکی. پس اومدی تو این استارتاپه چند وقت آره تو این بودی؟ این شرکت دومی اسمش ویزیتا بود. بعد اینا یه جورایی شبیه اسنپ دکتر ما مثلا تو ایران یا مثلا توی آمریکا اسمش زاک داک بود، مثلا اون چیزی که اینا بنچمارک کرده بودن. اینا یه پلتفرمی بودن که شما دکتر اگه می‌خواستی مثلا اپوینتمنت بگیری، چون خیلی تو آمریکای شمالی چالنجه شما بخوای اونجا دکتر بگیری، حالا تو کانادا هم فکر کنم همین باشه. شما مثلا بعد آره. یکی ریفرت بکنه به یه متخصصی، بعد اون متخصص معمولا زمان نداره، 3-4 ماه بعد طول میکشه بری چیز کنی. اینا اومدن کار رو راحت تر کردن دیگه. شما مثلا به جای اینکه بری مستقیما از چون دکتر فیزیشن اونجا بهش میگه از اون یا پرکتیشنر بری بگیری، از طریق این پلتفرم میرفتی میگرفتی. خب بیمت هم میدونستی چی، از طریق اون میتونستی بیمت رو تعیین کنی. و خلاصه من با این شرکت ویزیتا که تو این زمینه کار میکرد کار شروع کرد. تقریبا نزدیک 10 ماه من باشون کار کردم و استارتاپ فیل شد. یعنی اوه شکست. خب. آره اوکی. استارتاپ فیل شد. برای همین میگم خیلی چطور مسیر نتونستن عجیبی مشتری بود. اینا بگیرن، یا مشکل مالی، یا نتونستن مثلا فاند بگیرن دوباره؟ دلیل شکستش چی بود؟ ببین خودشون که میگفتن اینوستورها دیگه گفتن ما نمیتونیم اینوست کنیم روی شما. یعنی یه سری اینوستور داشتن و یه وی سی هم روشون در واقع سرمایه گذاری کرده بود. خود منیجر من که اومد به من این موضوع رو گفت که کلا همه با هم لیاف شدیم و دیگه این پولی نمیدن اینوستورها، قرار نیست بدن. ولی من احساس میکنم مشکل اصلی ساید دکترای قضیه بود، یعنی دکتر اکویزیشن موضوع بود که خیلی چالنجینگ بود. چون من همیشه توی جلساتم که بودم، من ساید پیشنت اکویزیشن بودم. پیشنت خیلی دم دستتر و استریت فوروارد اصطلاحا، یعنی خیلی راحت تر آره. بودش. از چه جهت؟ چون شما بالاخره تو هر منطقه، چون ما اومده بودیم سکشن کرده بودیم، حالا لس آنجلس یا کلا اون سکشنی که داشتیم کار میکردیم، و برای هر سکشن من کار مثلا من این بود که برم ببینم کجاها بهتره تبلیغات بکنیم. حالا توی فضای گوگل و فیسبوک هم تمرکز بود. ولی مشکل اصلی این بود که تو اون فضاها دکترا کم بودن. یعنی ما مثلا فرض کنیم به ازای هر
10,000 نفر باید یه دونه دکتر می‌داشتیم، در حالی که به ازای هر 50,000 نفر یه دکتر داشتیم و اینجوری بود که سرچ میکرد و پیدا نمیکرد هیچ دکتر اطرافش. خب عملا اون وقت به هیچ نتیجه منجر نمیشد. اوکی. ایمان پس چه سالی آمریکا مهاجرت کرد؟ 2023؟ نه 20 اواخر 2021 که میشه مثلا تقریبا اوایل 2022. یعنی که 2021 گفتی اومدی کانادا، درسته؟ آره چند کانادا زیاد نبودی بعد؟ نه زیاد کانادا نموندم من. اوکی، اوایل 2022 رفتی آمریکا. اوکی، من دارم این تایملاین رو تو ذهنم ببینم چی. خب خواهیم پیش میاد، نکنه این چیز عجیبی نیست. یعنی یه موقعی میری تو توی یه شرکت کار میکنی، استارتاپی، و حالا استارتاپ شکست خورد و گفتن به سلامت. خب این وضعیتش چجوری بود وقتی گفتن به تو به سلامت؟ حالا اینجا بهش میگن یه پکیجی، حالا زبان فارسیش میشه، یه پکیجی بهت میدن، پکیج خداحافظی مثلا، فکر می‌کنم ترجمه خوبش باشه. این پکیجه برای شما چجوری با توجه به اینکه حالا لیاف شده دیگه، حالا یه ذره با اخراج شدن متفاوته، هرچند یه ماهیته ولی یه ذره متفاوته. این چجوری بود داستانه؟ ببین شرکت خب عملا چیزی که به من آفر داد 2 ماه حقوقم آفر داد و به همون میزانم گفت بیمت رو میتونیم مثلا کاور کنیم. بعد همین چیز دیگه ای نداشتم. بعد منم خب اولین بار بود که همچین تجربه ای داشت، یعنی توی مثلا تقریبا تا اون مدت مثلا 7 سال بود کار کردم، تا حالا هیچ وقت مثلا لیاف نشده بودم یا مثلا از جای بیرون نشده بودم و خیلی برام ترسناک بود که مثلا الان چجوری بعد از این من جاب باید پیدا کنم و بگردم. و تازه خب اومده بودم آمریکا، به نسبت تقریبا الان نزدیک 1 سال شده بود اومده بودم، ولی خب بازم این ترسه تو وجود من بود که مثلا چیکار کنم که بتونم الان این خلا رو پر کنم، مخصوصا که توی فضای کاری آمریکا هم خیلی این قضیه همیشه استرس داره که الان کارتو از دست بدی چی میشه. و من از اون طرفم خب نمیخواستم خیلی هم در واقع بیشتر از یه حدی هم نمیخواستم که از منابع خودم استفاده کنم. برای همین باز دوباره افتادم به روزی همون مثلا 30-40 تا رزومه فرستادن و این دفعه ولی خب خیلی تارگتد تر، یعنی دیگه استارتاپ نرفتم چون دیدم استارتاپ اول برای شروع یادگیری خوبه، ولی دیگه از اینجا بعد اون ریسکه باعث میشه که تو همش نگران این باشی که نکنه مثلا استارتاپ شکست بخوره. این دفعه رفتم بیشتر سراغ شرکت هایی که یکم بزرگتر از استارتاپ، یعنی حالا نه کورپوریت، یکم کوچیک‌تر، ولی خب تلاش کردم توی اونا بیشتر برم جلو که باز دوباره اینجوری رفتم جلو. سوال داشتی فرود جان؟ فکر کردم می‌خوای چیزی اضافه کنی. میخواستم بگم که واقعا چقدر وضعیت استرساست، یعنی واقعا مثلا آدم میفهمه، یعنی اومدی توی یک کشور جدید، خیلی موقع‌ها حالا جدا از این که هستی و داستان بحث ویزا هم هست. خب یعنی یه موقعی اگه ویزا دیگه تمدید نشه یا رو به اتمام باشه، و حالا جدا از استرس هایی که روی درآمد و هزینه هاش و هزینه ها معمولا کم نیست، هزینه اجاره و خورد و خوراک و این داستان ها، بحث ویزا هم هست، حالا با توجه به اینکه با چه وضعیتی هستی تو چه کشوری هستی. خب ولی خیلی موقع ها مثلا رو ویزای کاری میای، بعد میخوای، حالا کانادا اینجوریه دیگه، بعد میخوای مثلا پی آر اقدام کنی، بعد یه ساله مثلا کار تخصصی رو پر کنی و این فشارام هست. یعنی جدا از اونا مثلا حالا کشور خودتی فوقش هم حالا جمع دوباره کار میگردی، ولی به عنوان مهاجر این فشارهای اینجوری خیلی موقع‌ها اذیت میکنه. یعنی استرس داری که اوکی این همه زحمت کشیدی، اگر نشه چه میشود و این داستان. پس لیافر هم شدی با توجه به چیزی هم میگی خیلی یهویی لایه، یعنی از قبل هم به شما نگفتن، یعنی یهو گفتن که مثلا اصلا خاطرش ببین اینجوری بود که یه روز مدیر من گفتش یه جلسه مهم داریم و من گفتم خب مثلا جلسه هست دیگه، تا الان راجعش صحبت کنه، ولی جلسه خداحافظی بود عملا، یعنی هیچی هم قبلش راجعش صحبت نکرده بودن. و این خیلی چیز عجیبی هم نیست تو آمریکا، یعنی آمریکا اصلا یعنی راحت میتونم بگم فردا صبح نگه، یعنی حالا من شنیدم با بچه که تو اروپا مثلا صحبت کردم مثل آلمان و حالا کشور اینجوری معمولا میگن که یه ذره ساختارمندتره، ولی خب آمریکای شمالی حالا
کانادا یه مقدار بهتره ولی با ساختاره همون شبیه آمریکا که خیلی چی نداره، دشواری نداره. ممکنه یهو بگن که آقا مثلا فردا صبح نه یا دستت هم اینجا چی نیست، یعنی دستت هم اینجا آره بند دیگه نیست که دقیقاً. بتونی کاری کنی. خب این فشار کار رو از دست دادی، 2 ماه بهت حقوق دادن. حالا وضعیت ویزا چجوری بود اون موقع؟ ویزا اینا اوکی بود؟ ببین اون موقع ویزام اوکی بود، داشتم یعنی میخواستم تبدیلش کنم به گرین کارت، یعنی اقدام کرده بودم، ولی خب اینجوری بود که بعد تا 6 ماه من حتما کار پیدا میکردم، چون استاتوست که عوض میشه باید حتما کار داشته باشی وقتی دوباره داری میری واسه گرین کارت اقدام کنی. برای همین من نمیتونستم کار نداشته باشم تا موقعی که مثلا وقت اینترویوم بودش. بعد برای همین اونجا هم استرسش زیاد بود، از این جهت هم که گفتی واقعا استرس بود. ولی خب خیلی جالب بود که از دفعه قبلی کمتر طول کشید، یعنی من شاید مثلا دفعه قبل 6 ماه طول کشید کار پیدا کنم، این دفعه 4 ماه طول کشید. و بازم میگم همیشه یعنی به این اعتقاد پیدا کردم که آدم یه سری اتفاقات براش میفته که خودش نمیدونه ولی براش حتی ممکنه بهترم بشه، و این باز جز همون اتفاقات بود. یعنی من توی این شرکت آخری که باز دوباره باشون کار کردم که اسمش امتک بود، اونجا واقعا یکی از بهترین چیزایی بود که میخواستم و تونستم پیدا کنم. اولین چیزش خب باز دوباره از نظر درآمدی خیلی برای من مهم و بهتر از دفعه قبل بود. دومیش این بود که کار ریموت بود و من خیلی از این جهت خیلی برام به نفعم بود، چون من از هر جا میتونستم باشون کار بکنم. و سومین نکته این بود که باز دوباره یه حوزه‌ای بود که جدید بود و دوست داشتم توش تجربه کسب کنم و باز دوباره اینم به من خیلی کمک کرد که بتونم با ساختار یه شرکتی که نسبتاً بزرگی، چون شرکت تقریبا از این 500 نفر ایمپلویی داشتش، باز بیشتر آشنا بشم. همه اینا میگم چند دست تا به دست هم مصاحبه داد که داشتی؟ پوزیشنم دوست داشتم. ایمان چند تا مصاحبه برای شرکت داشتی؟ اونا 4 تا بود مصاحبهش، یعنی کمتر از ویزیتا بود. و ولی خب باز مصاحبه چهارمش یه جورایی باز یه پنل 5 تایی بود، یعنی 5 تا سکشن 30 دقیقه‌ای پشت سر هم. یعنی مثلا اول 30 دقیقه طولانی. با آره خیلی طولانی بود، فکر کنم نزدیک میشه تقریبا 3 ساعت زمان گرفت از من. 2 ساعت و نیم. آره درصدش بریک هم البته داد. بعد اولش با 2 نفر مثلا با کاستومر اکسپریانس مثلا منیجر شرکت، بعد با 2 تا از پروداکت منیجرهای شرکت، بعد با هد اون موقع چیز نداشت شرکت، گروث مارکتینگ نداشت، با هد پرفورمنس شرکت، و بعد از اونم با خود سی او شرکت. اینا رو پشت سر هم یه پنل اینترویو داشتم و قبلش هم سوالات یه چی بود؟ سوالات چجوری مثلا کاستومر اکسپریانس یا حالا تجربه مشتری، مثلا چه سوالی ازت پرسید توی مصاحبه؟ حالا خیلی جالبه که مثلا این برای این چه پوزیشنی بود اپلای کرده بودی؟ این سینیور پید میدیا اسوسییت. جالبه که مثلا کاستومر اکسپریانس یا تجربه مشتری هم تو چه مصاحبه ها بود. خیلی جالبه که گذاشته بودن. چه سوالاتی کردن ازت؟ چجوری بود؟ ببین چیزی که بودش، اول قبل 5 دقیقه قبل از اینکه مصاحبه شروع شه، اون کسی که مثلا اچ آر ریکروتر بود برای من یه سری سوال فرستاد، گفت اینا رو توی مصاحبه قراره بهش جواب بدی، و مخصوصا هم اونجوری نزدیک فرستاد که از قبل تو نری مطالعه کنی. اون اومد همینا رو گفتش که بیا مثلا دونه دونه فرض کن، مثلا یکیشون یه لندینگ پیج بود، بعد مثلا روی اون لندینگ پیج یه سری مثلا اتفاقات افتاده، مثلا گفته بود که مثلا این چه میدونم روی یه بخشش مثلا ما کانورژن اون کمه، به نظر تو مثلا دلیلش چی میتونه باشه؟ یا مثلا یه اکسل شیتی آوردش، بعد گفت تو این اکسل شیت مثلا کانورژن اون اینقدره، تعداد مثلا اوردرام اینقدره، حالا بیا برای من اینا رو محاسبه کن. یعنی خیلی آنی و لحظه‌ای همه اینا رو بعد بهش جواب میدادی و در واقع واسش توضیح میدادی و یه جورایی انگار مثلا پرزنت هم بعد همزمان واسش میکردی. اینش یعنی یه جورایی میشه گفت برای من از همه جالبتر بود، تا حالا ندیده بودم همچین سبک مصاحبه. بعد بقیه ولی در حد مثلا
یعنی با خود مثلا پرفورمر هدن پرفورمنس بیشتر با سوالای اینا که میگن ایف مثلا اگه تو این شرایط بودی چی کار میکنی، همش تو این جنس بود. یا مثلا فرض کن اینجوری شده توضیح بده برامون. اونا سخت‌ترین باز سوالی خیلی که ازت راحت. پرسیدن چی بود ایمان؟ سخت‌ترین سوالی که ازم پرسیدن، بذار راجعش فکر کنم. یه سوال عجیبی بود که از من پرسیدن، گفتن که اگه بخواین استخدامت نکنیم چه کاری میکنی که بتونی ما رو متقاعد کنی که اشتباه داریم میکنی. چه یعنی سوال از این ور از ما باحالی. پرسیدن. آره، معمولا میپرسن که چیکار کنیم که استخدامت کنیم، این برعکس پرسید. چرا باید تو رو استخدام بکنیم؟ آره اوکی، این چیز آره برعکس گفت که چرا نباید اخراجت کنیم در واقع. آره این شکلی ازم باحال. پرسید. چی جواب دادید ایمان؟ ببین اون لحظه واقعیت خیلی جالب بود، یعنی اینجوری بود که گفتم بذار یه چیزی بگم که بدونن خیلی من مثلا برای شرکتشون میتونم خوب باشم. بعد ببین تو کلا تو آمریکا که خودت بهتر میدونی، تو آمریکای شمالی اصلا نباید تعارف داشته باشی، بعد خیلی خودت تو اتفاقا دست بالام پرزنت بکنی و حالا نمیگم باید اگزاجریت بکنی، ولی یعنی اقراق بکنی. اقراق کنی. آره. آره، ولی باید خیلی خودتو بالا چیز کنی. من اینجوری بودم که گفتم اگه من اخراج کنیم اون ریزالت هایی که همیشه دنبالش بوده که شرکت بهش برسه رو بعید میدونم بتونه بهش برسه. خوب. جواب خوبی دادی به نظر. خب آره بعد خلاصه. حال کردن و اینا یا آره ببین من خیلی اصولا آدم خیلی پیگیری هستم، اگه مثلا حالا از نظر شخصیتی، و احساس میکنم یکی از دلایلی که باعث شد من این جابم بگیرم اون پیگیر بودن من بود. چون حالا تو ایران یه فرهنگی جا افتاده متاسفانه و غلط، اینه که ها مثلا هیچی نگم، بذار مثلا خودشون به من اپروچ کنن، اگه بخوام خودشون به من میگن دیگه، من چرا باید هی فالو آپ کنم اصطلاحا. ولی اونجا این اتفاق خیلی به من کمک کرد، چون من تقریبا مثلا هر 4-5 روز یه بار هی مثلا ازشون فالوآپ میکردم که آقا مثلا چی شد، من مثلا دنبال اینم که بدونم نتیجه به کجا رسید. یه لحظه قطع شد فرمود کنه. آره ایمان هستی الان؟ آره الان هستم. حالا بذار من توضیح تکمیلی بذارم اینجا، چون ما همیشه می کله زد میکنیم. ایمان به من گفت که فرمود من سفر اومدم ایران و گفتم ایمان اگه ایرانی بذار پس برگشتی بذار بعد زب کنیم. بعد ایمان گفت نه نگران نباش سرعت نت و اینا اوکی. گفتم خب پس بذار بریم یهو نپره. الان یه بار یه ترکشش به ما خورد ولی خب آره یه دونه تقریبا آره تقریبا یه مقدار زیادی از مسیر رو صحبت کردیم ولی این خاطر به خب. خاطر این. خب ادامه بدیم. خب پیگیری رو داشتی میگفتیم. آره داشتم اینو میگفتم، من تقریبا برای خودم واسه هر جابی که اپلای میکردم و میخواستم برم گذاشته بودم که هر 3-4 روز یه بار فالوآپ کنم ازشون. و اینا بعد اینکه من رفتم تو شرکت به من اون اچ آر منیجرشون گفت این یکی از دلایل بود که ما دیدیم تو چه آدم مثلا پیگیر ول نکنی هستی اصلا. و ما مثلا چون اینا یه کامیتی داشتن، بعدا من اینو فهمیدم که همون 5 نفری که مصاحبه میکردن با چند نفر کندیدیت دیگه هم مصاحبه میکردن. بعد اینا همه میومدن میشستن میگفتن ما مثلا نسبت به این نظرمون چجوریه. برای من 4 نفر اوکی بودن، یه نفر خیلی حال نکرده بود انگار باهام، ولی این پیگیری باعث شده بود که من نسبت به اون دوتای دیگه برتری پیدا کنم و بگم آقا مثلا به تو آفر رو میدیم. یعنی من واقعا این توصیه رو میکنم کسی مثلا دنبال جاب میگرده اصلا براش هیچ وقت چیز نباشه که آقا مثلا شأن منو میاره پایین یا هر چیزی، اصلا همچین چیزی نیست. واقعیت باید نشون بدی که میخوای یه چیزی و باید براش تلاش کنه آدم. حالی ایمان نگو بازم جابجا شده. این آخرین کار تو آمریکا یا بازم جابجا شدی؟ آها،
اینو تقریبا این نزدیک 1 سال و 6 ماه من باشون کار کردم، یعنی خب یعنی بازم جابجا شدی. آره خب. این مدت طولانی باشون کار کردم، ولی خب واقعا خیلی یادگیری زیادی داشت. یعنی من تو مدتی که باشون کار کردم خیلی خوب بود از همه لحاظ به نظرم، ولی سیچویشن شخصی داشتم که نمیتونستم بیشتر از یه حدی خب باشون دیگه مثلا، یعنی چون اینجوری بودم که من بعد مثلا میومدم باز دوباره ایران. آره و اونا اینجوری بودن که خب ما خارج از آمریکا نمیتونیم دیگه کار بکنیم و من گفتم پس من نمیتونم دیگه مثلا ادامه بدم، برای همین دیگه ازشون جدا شدم. ولی واقعا خوب بود، تجربه خیلی خوبی داشتم باشون. و دیگه بعد از اون الان با این شرکتی کار میکنم اسم تریپ ویز که اونا کار ترافل اینداستری میکنن و فعلا با اونا دارم در واقع کار میکنم. همون لس اونا آنجلس یا؟ اونا باز دوره چیزه ریموت، شرکت تو پورتلنده، ولی خب من آها باز اوکی. از لس آنجلس کار میکنم باشون. خب اوکی بودم با این و اینا. معمولا از شرکت های آمریکایی یه ذره چی ترن دیگه. خب اوکی. آره که آره ریموت از این کار نظر کنن و اوکی. اینو منظورم. خب اوکی. خب ایمان یه 3-4 تا جمله چی میگن نصیحت کنکوری هم به بچه‌هایی که دنبال کارن و اینا بگو. چی مثلا 3-4 تا چیزی که حالا خودت تجربه کردی اینا، چیزی که به درد بچه‌ها بخوره. به نظرم هم اولیش همین پیگیر بودن است، خیلی مهمه توی اون حالا راهی که داره اون شخص میخواد بره جلو و میخواد بهش برسه. خیلی مهمه که پیگیر باشه. دومیش ناامید نشن هیچ وقت. یعنی من روزایی بوده که واقعا اینجوری بودم که مگه مثلا میتونم کار پیدا کنم، مگه مثلا، یعنی همه راه ها رو به خودم میدیدم که بسته شده، ولی باز دوباره ادامه میدادم، چون بالاخره میدونستم که حالا از یه راهی میتونم بهش برسم و این واقعا مهمه که آدم ممکنه کم بیاره ولی ناامید نباید بشه. این چیز دومیه که به ذهنم میرسه. سومیش اینه که اعتماد به نفسشون رو داشته باشن، حتی ممکنه انگلیسیتون هم اونقدر خوب نباشه، اصلا مهم نیست. فقط سعی کنین که بتونین منظورتون رو درست برسونین، اصلا لهجه و اینا مهم نیستش مخصوصا. چون یک نفری که میاد رزومه شما رو میخونه و میبینه که حالا شما مثلا مهاجری، بالاخره مشخصه دیگه، اون از شما توقع یک نیتیو اسپیکر رو نداره، وگرنه میرفت خب با یکی دیگه مصاحبه میکرد. اینو پذیرفتن تو اون شرکت که اومدن با شما مصاحبه میکنن. برای همین این ذهنیت هم بچه‌ها نداشته باشن که مثلا من از این جهت ممکنه ضعف داشته باشم. و نکته چهارم هم این که خیلی قبلش خودشون رو آماده بکنن برای اینکه معمولاً چیزهای جدید ممکن اتفاق بیفته. الان یه چیز خوبی که هستش این چت جی پی تی، واقعا کمک میکنه به آدم که مثلا من شده وسط مصاحبه یه سوالی طرف پرسیده، مثلا به بهانه اینکه نشنیدم مثلا can you repeat it for me please again، سریع رفتم تو چت جی پی تی اینو زدم که ببینم چه اینسایتی بهم میده. یعنی از این تریکا هم میشه استفاده کرد واقعا. یعنی سعی کنیم با اون نکته، یعنی چجوری بگم، از چیزهایی که هستش استفاده کنی، اصلا نترسین از این که ممکنه که جوابایی بدین که لزوما جواب مثلا درستی نیست، خودتون باشین ولی کمکم بگیرین خوبه. اینم نکته چهارم. الان ای آی آره چت جی پی تی اینا که خیلی خوب شده. یعنی بالاخره هم رزومه و اینا تو کار راه میندازه، هم مثلا کاور لتر و اینا رو خیلی کمک میکنه. طبعا دقیقا. از 2022 دیگه چی شد. آره. اه، خیلی مزیت خوبیه واقعا همونجور که گفتی. مرسی ماجا، مرسی، ممنون بابت وقتی گذاشتی. امیدوارم که نکات برای بچه ها مفید بوده باشه. مرسی از تو فرباد جان که این فرصت رو در اختیار هم من گذاشتی، همین که واقعا میدونم چقدر این ارزشمنده که بچه ها دارن دنبال میکنن این فضا رو، و میدونم که حالا هر چقدر کم ولی امیدوارم که تونسته باشم بهشون توی این فضا و تو این مسیری که میخوان پیدا کنن شغل مورد علاقهشون رو کمک کرده باشم.